$127 میلیارد یارانه پنهان در کشور وجود داره. اینا رانت، بعدی رانتا رو برداشت، قیمت انرژی رو آزاد کرد، قیمت برق رو برد بالا، قیمت آب رو برد بالا، قیمت بنزین رو برد بالا. به فرایند بازار برگردیم، موضوعات رو بسپاریم به مکانیزم بازار، به دستای در واقع نامرئی در بازار و مصرف بی‌رویه بسیار زیادی که تو کشور ممکنه وجود داشته باشه جلوش گرفته بشه، کسری بودجه جلوش گرفته بشه، تورم بتونه کنترل بشه. هر عقلی که بذاری بر مبنای اقتصاد شما بشینی باهاش صحبت بکنیم، پکیج رو میذاره جلو شما. همه اقتصاددانان میدونن بعد این اتفاق رخ بده، هیچ اقتصاددانی امروز اگر بذاریش در صدر امور و بشه رئیس جمهور حاضر نیست این اقدامات رو دفعی انجام بده و یک باره بگه این اتفاقات باید رخ بده. خیر، اصلاحاتی فرایند در واقع از دید من تدریجی است، با انقلاب متفاوته. انقلاب عوارضش رو همه میدونیم.